خف يمين بخيال كرهك لا يكاد يبين تجفى وتعبد والضخائن تغتلي والدهر يقسو تارة ويلين وتظل أنت كما عهدتك نغمة للآن لم يرقى لها تلحين لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأفضل المرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم مصطفى محمد صلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. در درس قبلی در رابطه با اهمیت و جایگاه معاد در دین مبین اسلام نکاتی به محضر عزیزان ارائه گردید. ضمن تبیین معنای لغوی و اصطلاحی معاد به ضرورت تفحص و تحقیق در مسائل مربوط به معاد نکات اشاره شد و در پایان اهمیت معاد با توجه به آثار فردی و اجتماعی و بهبود زندگی انسان و با توجه به تأکید فراوان قرآن کریم در خصوص مسئله معاد اهمیت معاد به اثبات رسید. در این درس با استعانت از خداوند متعال به اثبات معاد میپردازیم. بعد از آنی که با معنای معاد در اصطلاح علم کلام آشنا شدیم و بعد از آنی که جایگاه و اهمیت معاد به محضر شما تبیین شد، اکنون نوبت اثبات آن است. در خصوص اثبات معاد قبل از این که به اصل دلیل بپردازم تقدیم چند تا نکته مقدماتی ضروری به نظر می رسد. اولین نکته این مسئله هست که اعتقاد به معاد و جهان آخرت با هیچ اصل و قاعده مسلم عقلی در تضاد نیست. گاه ممکن است یک باور غیر متعارف و یک عقیده غیر طبیعی با حکم قطعی عقل در تضاد باشد. نتیجه اش مثلا اجتماع ضدین باشد، نتیجه اش اجتماع متناقضین باشد. بالاخره هر باوری که از لازمه آن تضاد با حکم قطعی عقل باشد نمیتوان تسلیم اون باور شد. بنابراین ما ضمن اعتراف به این نکته که جهان آخرت و عالم آخرت درکش و تصدیقش برای ما و شما امر غیر متعارف و تا حدود غیر عادی هست. همچنانی که نسبت به طفلی که در شکم مادر وجود دارد، اگر شما بخواهید ابعاد این جهان را، زوایای این جهان را برای او تبیین بکنید تا حدود غیر متعارف هست. بنابراین در غیر متعارف بودن عالم آخرت برای ما و شما نمیتوان شک کرد. ولی این که کسی به این باور باشد یا اینجوری تحلیل بکند که اعتقاد به معاد از لازمه اش نادیده گرفتن اصل عقلی است، قاعده عقلی است، این سخن قطعا نادرست و نمیتواند قابل قبول باشد. نکته دوم، به نظر می رسد برای این که مسئله معاد را بتونیم اثبات بکنیم، اولا کوشش بکنیم تا حدود
استبعاد مسئله معاد را برطرف بکنیم. عرض کردم برای ما انسان ها تصدیق امر غیر متعارف و امر غیر طبیعی مشکل هست. با توجه به این که عالم آخرت را ندیده ایم، از تفاصیل اون عالم آگاهی نداریم، خود به خود ایمان قطعی به عالم آخرت و باور قطعی به تفاصیل عالم آخرت تا حدودی برای ما و شما مشکل هست. خصوصا انسان هایی که نسبتاً عقلش تا حدی متوسط و پایین تر از متوسط رشد کرده باشد، با محسوسات و امور طبیعی انس بیشتر داشته باشد، برای او تصور عالم جاودانی، عذابهای با این وضعیت یا نعمتهای قضایی، تصدیقش برای انسانها سخت و سنگین خواهد بود. در هر صورت از آیات قرآن کریم و از تاریخ هم استفاده می شود که یکی از مشکلات عمده انبیا همین ایجاد و رسوخ باور به معاد بوده است. این مسئله برای عرب معاصر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم به اندازه سنگین بود و برایشون به اندازه طاقت فرسا بود. وقت رسول اکرم مسئله معاد و عالم آخرت را مطرح می کند، عرب جاهلی اون روز این مسئله را نوع دیوانگی و جنون می دانستند. یعنی که انه فکر میکردن این مسئله اون مقدار مسلم البطلان هست که شخص دیوانه باید این حرفها رو بزند. قرآن کریم در سوره مبارکه سبع آیه 7 و 8 میفرماید و قال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم اذا مزقتم كل ممزقين انكم لفي خلق جديد افترا علی الله کذبا ام به جنة. آیا حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم نعوذ بالله به خدا دروغ بسته است یا جنونی دارد؟ پس ببینید این فکر را، معاد باوری را، تبلیغ معاد را عربی جاهلی نوع جنون و دیوانگی می دانستند. در هر صورت با توجه به اینکه مسئله معاد غیر طبیعی هست، لذا قرآن کریم از طرق مختلف و از راه‌های گوناگون خواسته است که این استبعاد را از ذهن انسان دور کند. اولین راه را که قرآن کریم مطرح می کند مسئله گستردگی قدرت خداست. واقعا کسی که ایمان به خدای سبحان داشته باشد، کسی که به شمولیت قدرت خدا و به عمومیت صفات خدا معتقد باشد، اون وقت بیاید مسئله معاد را منکر بشود، یک مقدار غیر طبیعی به نظر می رسد. شما در نظر بگیرید برای بشر 100 سال قبل یا حتی مثلا 70-80 سال قبل تا حدودی فضانوردی و رفتن به فضا برایش کار مشکل بود. علتش نداشتن قدرت بود. اما وقتی بشر قدرت علمی پیدا می کند، امروزه می تواند سفر فضایی داشته باشد و کارهایی را انجام بدهد که شاید 200-300 سال قبل برای انسانهای اون روز کاملا غیر متعارف بود. این مثال را به این جهت عرض می کنم که در ایجاد کار، در ایجاد امر، اونی که نقش اساسی دارد قدرت هست. آشنایی با قدرت خداوند سبحان، آشنایی با علم به پایان خدای سبحان برای ما انسانها امکان ندارد. لذا استبعاد عالم آخرت، تشکیک در عالم آخرت خودش نوع جهل نسبت به قدرت خدای سبحان و علم به پایان خدای سبحان هست. قرآن کریم در سوره مبارکه احقاف آیه 33 میفرماید اولم یروا ان الله الذي خلق السماوات والارض ولم یعی بخلقهن بقادر علی ان یحیی الموتى. یک از راههایی که قرآن برای دفع استبعاد پیشنهاد میکند همین مسئله تأمل در قدرت خدای سبحان هست. خدایی که آسمانها را آفریده است، خدایی که زمین را خلق کرده است، آیا او نمیتواند دوباره این موجودات را زنده کند؟ قطعاً چنین قدرتی در نزد خدای سبحان خواهد بود.
پس اولین راه استبعاد برای معاد باوری همین توجه به قدرت خدای سبحان هست. دومین مسئله توجه به زندگی نخستین هست. حقیقتش این هست اون مقداری که در منابع تاریخی و حتی در قرآن و در روایات برای ما و شما نقل شده است، منکرین معاد دلیل جز استبعاد نداشتند. وقتی معاد را منکر می شدن می گفتن امر کاملا بعید، ذهن ما و شما نمی تواند این مسائل را هضم بکند. مهمترین دلیلشون همین مسئله استبعاد بود در اصطلاح علما. لذا قرآن کریم برای دفع استبعاد عرب اون روز زندگی نخستین، این که خدای سبحان متکفل خلقت نخستین بوده است، این خودش میتواند دفع استبعاد را انصافا کاملا به خوبی انجام بدهد. لذا قرآن کریم میفرماید و ضرب لنا مثلا و نسی خلقه قال من یحیی العظام و هی رمیم قل یحییها الذی انشأها اول مرة و هو بكل خلق علیم. سوره مبارکه یاسین آیه 78 و 79. مهم در این دو آیه شریفه و نسی خلقه هست که منکر معاد خلقت خودش را فراموش کرده است. خدایی که توانسته است خود او را خلق بکند و خود او را بیافریند، چرا نمیتواند در عالم آخرت دوباره انسان را زنده کند و به حساب او برسد، اهل انسان اهل احسان را ثواب بدهد و گناهکاران را جزا بدهد. همه این امور در عرصه قدرت خدای سبحان هست و هیچ گونه جای استبعاد نیست. سومین راهی که قرآن کریم برای استبعاد عرب جاهلی مطرح می کند مسئله زندگی دوباره طبیعت هست. در آیات زیاد از قرآن کریم و در سور متعدد قرآن این نمونه ها و این نظیره ها دیده می شود. زمین در فصل زمستان فاقد جنبش و حرکت و فروغ حیات نباتی می باشد، مثل مرده هست. ولی وقت فصل بهار می شود می بینیم که زمین دوباره به تکاپو می افتد، به کوشش می افتد، جنب و جوش در زمین مشاهده می شود. خب این یک نمونه است که هر سال تکرار می شود. ما و شما به عینه این نمونه را می بینیم، انسانهای مختلف این نمونه را می بینند. بنابراین اسباب تقریب و اسباب دفع استبعاد این خودش می تواند یک نمونه و مثال خوبی باشد. در هر صورت برای اینکه این مسئله را یک مقدار تحلیل بکنیم، اگر واقعا مراد عرب جاهلی و یا منکرین معاد به صورت مطلق، اگر مرادشون این باشد که زندگی مجدد و حیات دوباره چه نسبت به حیوانات، چه نسبت به انسانها و چه نسبت به نباتات در هیچ یک از این موجودات امکان ندارد، به عبارت دیگر این قاعده کلی هست. خب اگر قاعده کلی هست و ریشه در عقل دارد، نباید تخصیص بخورد، در حالی که میبینیم که نسبت به زمین که هر سال زمین دوباره زندگی مجدد دارد. ولی بعید میرسد که باور اونها این نکته بوده باشد. در واقع اونها نسبت به انسانها بعید میدانستند که انسانها بتوانند دوباره زنده شود. قرآن کریم اسباب دفع استبعاد و برای اینکه تا حدود مسئله را برای اونها نزدیک بکند به هضم کردن، این مثال ها را می آورد. در سوره مبارکه فاطر آیه 9 میفرماید والله الذی ارسل الریاح فتثیر سحابا فسقناه الی بلد میت فاحیینا به الارض بعد موتها کذالک النشور. قرآن تأکید میکند که شما برای این که معاد باور بشوید،
برای این که مسئله معاد هضم کردنش برای شما آسان بشود، یک دقتی در زندگی زمین، در حیات مجدد زمین و در تلاش دوباره زمین در فصل بهار بیندازید. در هر صورت این سه راهی است که در قرآن کریم مشاهده می شود برای دفع استبعاد. البته می توان این سه راه را به عنوان دلیل هم مطرح کرد، ولی به نظر می رسد برای اینکه ما معاد باوری را تا حدود سهل الوصول بکنیم باید سلسله مراتب داشته باشیم. در مرحله اول ببینیم که آیا معاد با حکم قطعی عقل در تضاد هست یا نیست، که قطعا نیست. در مرحله دوم آیا ببینیم شبیه معاد در زندگی طبیعی ما و شما میتوان نمونه های آورد که عرض کردم میتوان به زمین مثال زد. قدرت لایزال خدای سبحان و گسترده خدای سبحان خودش تا حدود مسئله معاد را آسان میکند. وقتی این دو مرحله را طی بکنیم، در مرحله سوم نوبتی به استدلال میرسد. در مقام استدلال بر اثبات معاد، علمای کلام معمولا راه‌های مختلف رفته‌اند. بعضی ها خواستن از طریق ادله عقلی معاد را به اثبات برسانند، از طریق حکمت خدای سبحان، از طریق عدالت خدای سبحان، که اگر عزیزان بخواهند در این عرصه مطالعه بکنند، در کتاب آموزش عقاید که به فارسی هم هست، صفحه 409 به بعد، مال آیت الله مصباح یزدی، ایشون این ادله را متعرض شده است. در هر صورت به علل به نظر ما استدلال از طریق عقل بر مسئله معاد تا حدودی نمیتواند خیلی منتج به نتیجه باشد، اون هم در حد این سلسله درست. اولا ادله عقلی عمق خاص میخواهد. با توجه به اینکه ادله عقلی عمق خاص میخواهد، ممکن است برای مخاطبین عزیز ما تا حدود قابل هضم نباشد. به علاوه این ادله را که علمای قائم کرده اند مبتنی بر یک سلسله مقدماتی است، از جمله مسئله حسن قبح عقلی، از جمله مسئله حکمت خداوند، عدالت خداوند، که خود این مقدمات متاسفانه در میان فرق اسلامی مختلف فیه هست. لذا به نظر می رسد که راه آسانتر و قطعیتر و متقنتری در راه اثبات معاد برای ما و شما هست که همون مسئله آیات و روایات باشد. بعد از آنی که وجود خدای سبحان به اثبات رسید و بعد از آنی که نبوت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم به اثبات رسید و بعد از آنی که برای انسان ثابت شد که قرآن کلام خدای سبحان هست، بنابراین داده های قرآن، داده های عطرت، کل اینها به منزله حکم قطعی عقل هست، البته اگر مقطوع و یقینی باشد. لذا خوشبختانه در خصوص معاد باوری و عقیده به عالم آخرت، نه تنها مسلمان ها بلکه همه ادیان آسمانی، چه ادیان آسمانی که امروزه ما و شما میبینیم و پیرو دارند مثل مسیحی ها و یهودی ها، و حتی از حضرت آدم علیه السلام تا به امروز هر پیغمبری که مبعوث شده است، معاد جزئی اصول دین او بوده است و معاد به عنوان یک از محورهای اساسی بعثت او مطرح بوده است. لذا به نظر می رسد که برای معاد باوری می توان هم از طریق قرآن استدلال کرد، هم می توان از طریق روایات قطعی استدلال کرد و بالاتر از اون تسالم قطعی و اجماع قطعی تمامی ادیان آسمانی هست. راجع به کمتر مسئله مثل خود معاد و مثل عالم آخرت، این گونه اجماع در میان ادیان آسمانی مشاهده می شود و خود همین اجماع بعد از این که نبوت انبیا به اثبات رسید، برای ما و شما بهترین و ساده ترین دلیل است که می توان اقامه کرد. اگرچه اون ادله عقلی در جای خود متقن هست، برای اهل نظر و فکر و کسانی که بخواهند می توان از اون طریق هم استدلال کرد. قرآن کریم به صورت مکرر راجع به معاد آیات فراوانی دارد. از جمله در موارد مکرر
بعد از ایمان به خدا، ایمان به روز واپسین و عالم آخرت مطرح شده است. در سوره بقره آیه 62 قرآن کریم می‌فرماید: ان الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم اجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. مهم من آمن بالله واليوم الآخر که این تکه با این مضمون در آیات زیادی از قرآن کریم تکرار شده است. در کنار ایمان به خدا، ایمان به روز رستاخیز و عالم آخرت در آیات متعدد از قرآن کریم مطرح شده است. در سوره مبارکه انعام آیه 12 قرآن کریم می‌فرماید: کتب علی نفسه الرحمه لیجمعنکم الی یوم القیامة لا ریب فیه. خدای سبحان تک تک شما انسانها را برای روز جمع می کند که همان روز قیامت هست، روزی که هیچ گونه شک و تردیدی در وقوع آن از منظر قرآن کریم نمی باشد. لا ریب فیه. باز در سوره مبارکه جاثیه آیه 32 قرآن کریم می فرماید: و اذا قیل ان وعد الله حق و الساعة لا ریب فیها قلتم ما ندری ما الساعة. البته آیه کریمه طولانی هست، من بخش از آیه رو محضر شما خواندم که وقت پیغمبران از معاد خبر میدهند، وقت خبر میدهد که وعده خدا حق هست، روز قیامت واقع خواهد شد، روزی که لا ریب فیها، روز قیامت از منظر قرآن کریم قطعی هست، هیچ گونه شک و تردید در آن وجود ندارد. بنابراین بعد از اثبات حجیت قرآن و بعد از آنی که ما و شما به این باور رسیدیم که قرآن کلام الهی هست، تحریف نشده است، دیگر نیازی به مقدمات عقلی پیچیده نداریم. در هر صورت تمام مسلمانان، تمام مسیحیان، تمام یهودی ها و تمام طرفداران ادیان آسمانی معتقد به معاد و عالم آخرت هستند و خود این تسالم اتفاق بهترین دلیل بر قطعی بودن معاد از منظر وحی و از منظر ادیان آسمانی است. البته نمونه های از آیات که محضر شما خواندم فقط به عنوان نمونه بود. قرآن کریم را اگر مطالعه بکنید در سور متعدد قرآن از این شواهد بسیار زیاد داریم. روایات را هم اگر ببینیم، چه روایات ائمه اهل بیت علیهم السلام و چه خطب امیر المؤمنین علیه السلام در نهج البلاغه و چه روایاتی که از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم نقل شده است، همگی یا به صورت صریح یا به صورت ضمنی مؤدایش این هست که عالم قیامت قطعی هست. منتظر روز قیامت باشید، آمادگی برای قیامت داشته باشید، سمت و سوی شما، جهتگیری شما در این دنیا برای قیامت باشد. من چند روایت از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم به عنوان تبرک در پایان این درس محضر شما میخوانم. از اون وجود مبارک نقل شده است که کل مؤذن فی النار، هر کسی که اهل اذیت دیگران باشد جهنمی خواهد بود، که از لازمه چنین قولی وجود جهنم و تصدیق جهنم هست. یا باز از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم نقل شده است که لو قیل لأهل النار انکم ماکثون فی النار عدد کل حسات فی الدنیا لفرحوا بها ولو قیل لأهل الجنة انکم ماکثون عدد کل حسات لحزنوا ولكن جعل لهم الابد. رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم اینجا جاودانگی بودن عالم آخرت را مطرح می کند، به این معنا که اونی که برای اهل جهنم باعث اذیت و آزار می شود، یعنی بیشترین آزار اهل جهنم ناامیدی اونها از نجات و رهایی از آتش جهنم هست.
چون میدانند که برای همیشه در آتش جهنم خواهد بود. طبق این فرموده رسول خدا اگر به اونها گفته شود که عذاب شما به اندازه تمام ریگه های این عالم خواهد بود، بازم خوشحال میشوند. بالاخره میدانند که زمانی از آتش نجات خواهند یافت. ولی این گونه نیست. عذاب جهنم نسبت به بعض انسانها همیشگی خواهد بود. همچنانی که اگر به اهل بهشت گفته شود که راحتی شما، نعمتهای شما به اندازه تمام ریگه هایی است که در این عالم هست، بازم آنها غمگین میشوند، برای اینکه میدانند جاودانه نخواهد بود. پس مهمترین خصوصیت عالم آخرت همون جاودانگی بودن آخرت هست که اهل جهنم را هم اذیت میکند، چون امیدی به نجات ندارند، و اهل بهشت را خوشحال میکنند چون میدانند که همیشه در ناز و نعمت خواهند بود. روایت دیگر از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم نقل شده است که ان الله تعالی یعافی الامیین یوم القیامت ما لا یعافی العلماء. خدای سبحان در روز قیامت چیزهای را از انسانهای بی‌سواد میبخشد که از علما نمیبخشد. به عبارت دیگر گستره رحمت خدای سبحان نسبت به بی‌سوادها بیشتر هست. سختگیری های بیشتری نسبت به علما در عرصه قیامت وجود دارد که این سختگیری خودش منطبق بر حکمت و منطبق بر عقل هم هست. باز از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم نقل شده است که ثلاثتون قد حرم الله علیهم الجنه. 3 گروه هستند که خدای سبحان بهشت را بر آنان حرام کرده است. مدمن الخمر، کسی که برای همیشه اهل نوشیدن شراب هست، و العاق، و کسی که پدر و مادرش از او ناراضی هست، و الدیوث الذی یقر فی اهله الخبث، انسان بی غیرتی که میداند و آگاهی دارد که ناموسش بدکار هست و خدای نکرده فعل منافی عفت انجام میدهد ولی هیچ گونه واکنش از خود نشان نمیدهد. در هر صورت اینها آموزه هایی است که از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم نقل شده است. یکی دوتا هم نیست، صدها روایت از قبیل این روایات داریم که عرض کردم همه این روایات یا بالمطابقه یا بالتضمن عالم آخرت، نعمتهای عالم آخرت، بهشت و جهنم، همه اونها را تصدیق میکند. بنابراین یکی از اصول اساسی همه ادیان از جمله دین مبارک اسلام، معاد و عالم آخرت با تفاصیل است که در آیات و روایات بیان شده است و بیشتر از این هیچ گونه دلیل اثبات نمیخواهد. عرض کردم جزء قطعیاتی است که همه پیغمبران به آن خبر داده است، طرفداران انبیا همگی قبول دارند و در آیات و روایات ما و شما بالاتر از حد تواتر نسبت به معاد خبر داده شده است. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. قال يسار واستخف يمين بكيال كرهك لا يكاد يبين تجفى وتعبد والضغائن تغتلي والدهر يقسو تارة ويمين